پول زیاد خوبه، خیلی خوب. اینکه آدم توی یک خانواده مرفهی به دنیا بیاد و هرگز دغدغه مالی نداشته باشه. اینکه بدونی آینده‌ای مطمئن داری. اما بعضیا حوصله‌شون از این پول زیاد و زندگی بی دغدغه سر میره و دلشون یک هیجان جدید میخواد توی زندگی، مثل دزدی، مثل آتش سوزی و توی برخی از کیس‌ها مثل کیس امروز قتل. من ریتا هستم و توی این چنل پرونده‌های جنایی رو با هم بررسی می‌کنیم. پرونده امروز انتخاب شماها بود. انقدر زیر پست‌های اخیر من برام کامنت گذاشتید که این پرونده رو کاور کنم تا بالاخره تصمیم گرفتم لابلای پرونده‌های انتخابی خودم این پرونده رو هم برای شما بیارم. بریم تا با شخصیت‌های داخل این پرونده آشنا بشیم. 2 تا کاراکتر اصلی داریم توی این کیس که من دونه دونه مثل روال همیشگی پرونده از زندگیشون، از جزئیاتشون براتون تعریف میکنم تا بتونید ارتباط عمیق‌تری با شخصیت‌ها برقرار کنید. اولین شخصیت پرونده نیتن لیوپولد هست که البته اسم کاملش نیتن فریدنشال لیوپولد جونیور که خب خیلی اسمش طولانیه و ما تا انتهای کیس همون نیتن صداش میکنیم. نیتن توی 19 نوامبر سال 1904 توی شیکاگو به دنیا اومد. سومین فرزند خانواده بود، 2 تا برادر دیگه هم داشت و یک خانواده بسیار ثروتمندی داشت. اصالتاً آلمانی یهودی بودن، از مهاجرها بودن و همونطوری که اشاره کردم وضعیت مالی این خانواده انقدر خوب بود که نه نیتن نه هیچ کدوم از بچه‌ها هرگز توی زندگیشون نسبت به اون زمان زندگی احساس کمبود مالی نداشتن. دستشون رو دراز میکردن، همه چیز براشون فراهم بود. بهترین لباسها رو میپوشیدن، بهترین مدارس رو میرفتن، بهترین غذا رو میخوردن. همیشه چند نفر حضور داشتن تا مراقبت کنن ازشون. هیچ وقت نیتن نتونست توی زندگیش سردی و گرمی رو بچشه، سختی‌های زندگی رو ببینه. اما سوای موضوع پولدار بودن خانواده‌اش، خود نیتن هم پسر بسیار باهوشی بود. کلمه باهوش براش کمه. طبق تمام گفته‌ها نیتن واقعا نابغه بود. از همون دوران کودکیش، از قبل از اینکه 1 سالش بشه، این نبوغش رو داشت نشون میداد. هوش سرشارش مشخص بود. مثلا زمانی که فقط 4-5 ماه بود، شروع کرد به صحبت کردن و یک سری از کلمات رو میتونست بیان کنه. دوران مدرسهش خیلی عالی سپری میشه با بهترین نمره ها. تحصیلات کالجش رو حالا میخواست ادامه بده. انقدر درسش خوب بود که میخواست بره جزو دانشجوهای حقوق در دانشگاه هاروارد بشه. اصلا بورسیه افتخاری گرفته بود و توی برنامه‌هاش این بود که یه روزی بتونه بعد از تمام شدن درسش به سراسر اروپا سفر کنه. ما الان رسیدیم به سنین نوجوانی نیتن و از این سن و سالش میخوام یک مقدار بیشتر براتون بگم. نیتن جزو پسرهای بسیار خوشتیپ بود نسبت به بقیه پسرهای اطرافش. خیلی هم به ظاهر خودش اهمیت میداد. براش مهم بود که جدیدترین لباسها رو بپوشه، همیشه آراسته باشه، مرتب باشه. و وقتی از این مرتب بودن صحبت میکنم یعنی یک وسواس خیلی عجیب و شدیدی نسبت به ظاهرش داشت. امکان نداشتش که نامرتب پاشو از در خونه بذاره بیرون. گاهی اوقات صبح خیلی زودتر از خواب پا میشد تا چندین دقیقه، حتی گاهی چندین ساعت صرف کنه تا حاضر بشه، آراسته بشه. خیلی عاشق فعالیت‌های ذهنی بود، بازی‌های فکری، کارهایی که ذهن رو درگیر بکنه مثل شطرنج یا هر فعالیت و بازی دیگه‌ای. خیلی هم توشون موفق و زرنگ بود. به 5 تا زبان مختلف دنیا میتونه صحبت کنه و بیش از 15 تا زبان رو مورد بررسی قرار داده بود. از توی این 15-16 تا زبان 5 تا زبان رو انتخاب کرده بود و خیلی مسلط‌تر به این 5 تا زبان نسبت به بقیه صحبت میکرد. خیلی هم علاقه داشت به پرنده ها. یعنی اصلا تو فکر این بود که
رشتهش رو توی دانشگاه عوض کنه، به جای حقوق رشته‌ای بخونه که مرتبط با پرنده ها و محیط زیست باشه. البته محیط زیست که بیشتر علاقش به سمت همون پرنده ها بود. توی اوقات فراغتش تمام مدت میرفت زندگی پرنده های مختلف رو مورد بررسی قرار میداد. اینکه هر پرنده با پرنده دیگه چه تفاوت‌هایی داره، چرا مهاجرت میکنن، چرا کوچ میکنن، دلیل ساختن لونه هاشون چیه و هر دیتیلزی که میتونه راجع به پرنده ها برای یک عاشق پرندگان جالب باشه. اما وقتش نیتن رو همینجا بذاریم کنار و بریم سراغ شخصیت دوم پرونده. شخصیت امروز ریچارد لوپ هست که توی زبان فارسی ما ریچارد رو ریچارد صدا میزنیم و من هم برای اینکه به گوش شما آشناتر باشه تا انتهای کیس با تلفظ ریچارد صداش میزنم. ریچارد هم متولد 1905 بود. اون هم توی شیکاگو به دنیا آمده بود. در همسایگی نیتن بودن. 4 فرزند بودن که ریچارد سومین پسر بود. ریچارد هم دارای یک خانواده بسیار پولدار و ثروتمند بود. پدرش قبلا وکیل بوده، از طریق وکالت و بیزینس های دیگه‌ای که انجام داده بود تونسته بود پول بسیار زیاد و البته شهرت بالایی به دست بیاره. الان بازنشسته شده بود. اینجوری که من تحقیق کردم پدرش یک سمت‌های سیاسی هم داشت اما الان دیگه بازنشسته شده بود. پدرش یهودی بود، مادرش کاتولیک بود و وقتی میگم خانواده بسیار ثروتمندی داشت یعنی اون زمان، یعنی سال 1900 ثروت پدرش حدوداً 10 میلیون دلار بود. ببینید خیلی پول زیادیه. همین الان هم اگر کسی ثروتش 10 میلیون دلار باشه خیلیه. وای به حال اون زمان. مثل نیتن، ریچارد هم بسیار فوق‌العاده بود. صدای قشنگی داشت، خوانندگی خیلی دوست داشت، عاشق خوندن تاریخ بود و همینطور داستان‌های جنایی. ریچارد هم زمانی که به دوران دبیرستان رسید با نمره‌های خیلی عالی داشت هر سال رو سپری می‌کرد و انقدر باهوش بود که میتونه دوران دبیرستان رو 2 ساله به پایان برسونه و حالا موقعی که 17 سالشه وارد دانشگاه شه. ریچارد به اندازه نیتن اجتماعی نبود. خیلی دوست نداشت با آدم‌های مختلف بر بخوره. خیلی توی جمع دوستان نمیدیدیدش. اگر با دوستی بیرون میرفت معمولاً یک گروه خیلی کوچیک از دوستان بود. دوست نداشت تو گروه‌های بزرگ شرکت کنه. بیشتر دوستش توی اوقات فراغت یا تنیس بازی کنه و یا رمان‌های جنایی بخونه. حالا بریم بررسی کنیم ببینیم ریچارد و نیتن چجوری توی این پرونده به هم کانکت میشن. در واقع ریچارد و نیتن با هم توی یک محل بزرگ شده بودن. خونه هاشون فقط چند متر با هم فاصله داشت. خب از نظر خانوادگی هم خیلی لایف استایلشون نزدیک به هم بود. هر دو خانواده های بسیار پولداری داشتن، خانواده های مطرحی داشتن و ما یک مثالی داریم تو زبون فارسی میگیم کبوتر با کبوتر، باز با باز. معمولاً افرادی که خیلی وضع مالی بالا و آنچنانی و خوبی دارن نمیرن با افرادی که توی قشر متوسط جامعه هستن ارتباط برقرار کنن. از همه مهمترم این که بچه هاشون خیلی فرهنگشون با هم متفاوته. نیتن و ریچارد خیلی فرهنگ نزدیک به همی داشتن. خانواده هاشون هر دو سمت‌های بالایی داشتن، معروف بودن و خب وقتی که خانواده ها میدیدن ریچارد و نیتن با هم دوست شدن خیالشون راحت بود. مطمئن بودن که این دوتا بچه کالچرشون، فرهنگشون به هم میخوره. حتی خانواده ریچارد یک املاک تابستونی داشت خارج از شهر و اتفاقا خانواده نیتن هم کنار همون حالت ویلای تابستونی یه خونه ای داشتن. یعنی اینا حتی واسه تعطیلات از شهر خارج می شدن هم باز کنار هم بودن. این املاک تابستونی خانواده ریچارد در حال حاضر یه مدت مزرعه بود و بعدش تبدیلش کردن به یک مکان بزرگ برای عروسی و خیلی هم معروف. سالن عروسیه که خیلی زیاد هر هفته و هر روز شما داخلش میبینید مردم عروسی میگیرن. ریچارد و نیتن توی دوران کودکیشون با هم دوست بودن، رفت و آمد داشتن، اما اونقدر صمیمی نبودن. مثلا حالتی باشن که دوستای خیلی صمیمی که هر روز همو ببینن و با هم وقت بگذرونن. اما اواسط دهه 1920 شروع کردن بیشتر با هم قرار گذاشتن. زمانی که حالا سنشون بیشتر شده بود، دیگه کودک نبودن.
و این بیشتر شدن ارتباط، صمیمیتر شدن باعث میشه که یک رابطه عاطفی بینشون به وجود بیاد. رابطه عاطفی جنسی اونها رسما از سال 1921 آغاز شد و یک رابطه خیلی خوب و گرم و عاشقانه‌ای هم داشتن. هرچی نیتن بیشتر و بیشتر با ریچارد وقت میگذروند، ریچارد براش جذاب‌تر بود. هرچی چیزهای بیشتری راجع به خصوصیات اخلاقی و رفتاریش یاد میگرفت، جذابیت ریچارد براش بیشتر میشد. ریچارد جزو پسرای بسیار خوش‌قیافه برای اون زمان بود و یکی از جذابیت‌های اصلی رابطه‌شون همین موضوع بود. لاغر بود اما خوش هیکل بود، خوش اندام بود، تناسب اندام داشت در عین لاغری، قدش بلند بود، موهای قهوه‌ای مایل به بلوند داشت و چشماش از این چشمهای جذاب و خندانی بود که همیشه برق میزنه. اما بعد از گذشتن چند ماه از رابطه عاشقانه این دوتا پسر جوان، ریچارد شروع میکنه اون ابعاد تاریکی که ما زیاد ازش تو پرونده ها صحبت کردیم رو نشون دادن به نیتن. رفتارهای عجیب غریب و بی هدف انجام میداد. مثلا از کجا این رفتارها شروع شد؟ میرفتن توی یک رستوران باری، میرفتن توی یک محیطی و ریچارد یهو شروع میکرد اون محیط رو به هم ریختن و دست نیتن رو میگرفت، هر هر میخندید و فرار میکردن. یا مثلا میرفتن توی یک محیطی، ریچارد یهو شروع میکرد فریاد زدن، مسخره بازی در آوردن و وقتی که توجه همه به سمتشون جلب میشد، دست نیتن رو میگرفت، باز با خنده فرار میکردن، اون محل رو ترک میکردن. اما این رفتارهای عجیب به همینجا اکتفا نمیکنه و یه مقدار شدت خطرش بیشتر هم میشه. مثلا چی؟ مثلا ریچارد شروع میکنه به دزدیدن ماشین ها، شروع میکنه به روشن کردن آتیش توی جاهای مختلف، آتیش هایی که خیلی اوقات بعضی از اماکن یا اشیا رو خراب میکردن. شروع میکنه به شکستن شیشه های فروشگاه های مختلف و خب این کارهای ریچارد برای نیتن خیلی هیجان انگیز بود، مشکلی نداشت و حتی خیلی وقتا همراهیش میکرد. تو همین بازه زمانی که ریچارد داشت رفتارهای بسیار پرخطر و مجرمانه از خودش نشون میداد، نیتن یک وسواس زیادی پیدا کرده بود به نیچه. همش میشست تمام کتابهاشو میخوند و توی متنهایی که نوشته شده بود واسه خودش تفسیرهای عجیب غریب هم میکرد. مثلا بعد از خوندن تمام مطالب نیچه به این باور رسیده بود که یک اصطلاحی وجود داره به اسم ابرمرد و اگر که من بخوام فارسیشو ترجمه کنم فکر میکنم همین ابرمرد میشه و ما قابلیت این رو داریم که ابرمرد باشیم، ابر انسان باشیم و خب چرا که نه؟ ما که پتانسیلش رو داریم چرا روی این موضوع بیشتر مانور ندیم؟ نیتن معتقد بود که ما خیلی باهوشیم، از بقیه آدم‌ها توی جامعه باهوش‌تریم و افراد باهوش نباید بذارن هوششون با کارهای معمولی و روزمره‌ای که آدمای دیگه میکنن تلف شه. ما باید از این هوش برای انجام کارهایی که توی تاریخ ثبت شه استفاده کنیم. خب وقتی من و شما این حرف رو میشنویم، اولین چیزی که تو ذهنمون میاد یه شخصیه که میخواد بره یه قدم خیلی مثبت توی جامعه برداره، مثلا یه کمکی بکنه به افراد دیگه یا یک اختراعی بکنه، یه چیزی کشف کنه. اما منظور نیتن اصلا همچین چیزهایی نبود. منظور نیتن انجام کارهای مجرمانه‌ای بود که بقیه آدم‌ها به خاطر زریپوشی پایینشون جرئت ندارن این کار رو بکنن و ما چون خیلی باهوشیم، جسارتمون هم زیاده، میتونیم بریم این جنایت‌ها رو انجام بدیم. چرا که نه؟ جنایت‌هایی که توی تاریخ ثبت شه. نیتن این موضوع ابرقدرت بشیم و ابرمرد بشیم و با ریچارد در میون میذاره و ریچارد هم که اصلا سرش درد میکرد برای داستان درست کردن و دردسر قبول میکنه، خیلی هم استقبال میکنه و میشینن با هم پلن میریزن که خب حالا چی کار کنیم، چجوری به جامعه آسیب برسونیم، خسارت وارد کنیم و چه قدم‌های مجرمانه‌ای برداریم که در طول تاریخ کسی این قدم‌ها رو بر نداشته. آغاز زندگی جدی مجرمانشون با دزدی‌های کوچیک و خرابکاری‌های کوچیک شروع شد. مثلا میرفتن توی مغازه‌ها لوازم خیلی کم ارزش و کم قیمت رو میدزدیدن یا کیف پول یکی رو اگر بتونن میزدن.
میرفتن شیشه خونه ها و ماشین ها رو میشکوندن. ولی ما بارها توی پرونده های دزدی یا پرونده های قتلی که از دزدی و جنایت های ریز شروع شده و بعد به قتل رسیده با همین موضوع رو بررسی کردیم. این جنایت های کوچیک تا یه حدی برای شخص مجرم هیجان انگیزه، لذت بخشه. از یه جایی به بعد دقیقاً مثل مواد مخدر، مثل یک اعتیادی که درگیرش میشن، دوز این هیجان ها رو بیشتر کنن. پیش خودشون فکر میکنن، برنامه میریزن چی کار کنیم که یه دزدی خیلی بهتری انجام بدیم، صدای همه در میاد. اوکی، تصمیم میگیرن وارد یک خوابگاه دانشجویی بشن، برن اونجا دزدی کنن و این کار رو هم میکنن. یه بار دزدکی وارد خوابگاه میشن، توی یه سری از اتاقها میرن در حالی که کسی داخل اون اتاقها نبود. یه سری لوازم میدزدن، لوازم واقعا بی‌ارزش، مثلا چاقوهای جیبی کوچیک، دوربین عکاسی و با ارزشترین چیزی که برمیدارن یک ماشین تحریر بود، ماشین تایپ. این دزدی خیلی براشون اون روز جذاب بود، اما خب بازم بعد از چند روز دلشون میخواست یه کار بیشتر و شدیدتر انجام بدن دیگه. وارد همون خوابگاه میشن و شروع میکنن توی یکی از اتاقاش آتش سوزی رو انداختن. خوشبختانه این آتش سوزی رو میتونن مهار کنن، اونقدر شدید نمیشه، اونقدر زیاد پیش نمیره و این برای ما میگیم خوشبختانه، برای نیتن و ریچارد خیلی خبر بدی بود، چون توقع داشتن کل ساختمون آتیش بگیره، توقع داشتن اخبار این آتش سوزی توی تمام روزنامه ها پخشه و حالا فقط یه اتاق یه ذره سوخته بود و سریع آتیش رو خاموش کرده بودن. نه تنها هیچ روزنامه این اخبار آتش سوزی رو کاور نکرد، بلکه اصلا خیلی هم دنبال مقصر و کسی که این آتش رو به پا کرده نگشتن. پیش خودشون گفتن خب احتمالاً یکی از بچه‌ها توی همین خوابگاه شیطنت کرده، به هر حال پیش میاد و اصلا پی این ماجرا رو هم نگرفتن. نیتن و ریچارد دلشون میخواست معروف شن، مشهور شن و باز تیرشون به سنگ خورده بود. تمام مدت نیتن به ریچارد این کلمه ابرقدرت، ابرمرد رو تکرار میکرد و میگفت ببین ما ابرقدرتیم، ما نباید مثل بقیه جامعه فکر کنیم، ما باید بتونیم یک جنایت عالی انجام بدیم. بعد از این آتش سوزی چندین و چند بار دیگه هم دزدی میکنن، جاهای دیگر رو هم آتش میزنن، اما هر بار انقدر این دزدی ها، این آتش سوزی ها کوچیک بود که میگم توی هیچ روزنامه این اخبار رو منتشر نکرده بودن و واقعا دلشون میخواست جنایتی بکنن که کل شهر، کل شیکاگو، کل کشور حتی راجع به این جنایت صحبت کنن. میگن ما باید یک برنامه دقیق بریزیم، ما باید یک پرفکت کرایم انجام بدیم، یک قتل بی‌نظیر. اسم پلنشون رو گذاشته بودن این. بعد از چندین و چند روز فکر کردن و بررسی نقشه‌های مختلف راجع به پرفکت کرایم به این نتیجه میرسن که فقط و فقط یک کار خیلی هیجان انگیزه و خیلی هم میتونه اخبارش همه جا پخش شه: دزدیدن و کشتن یک کودک. اما از اون طرف هم میخواستن این برنامه رو خیلی نرمال و عادی جلو ببرن، یعنی یه جوری این قتل رو ببرن جلو که انگار هدفشون آدم رباییه. میگن چیکار باید بکنیم؟ اوکی، باید از پدر مادر کودکی که میخوایم پیدا کنیم تا به قتل برسونیم درخواست باج کنیم. تمام مدت ریچارد میگفت واقعا دزدیدن یک کودک خیلی جسارت میخواد، خیلی کار عالیه و ما اگر این کار رو انجام بدیم ابرقدرت بودن خودمون رو به کل دنیا ثابت میکنیم. این میشه که به مدت 7 ماه این زوج صبح تا شب، شب تا صبح کارشون این شده بود که یه جا قرار بذارن همو ببینن و برای این پرفکت کرایم برنامه ریزی بکنن. مو به موی جزئیات رو می نوشتن، تمام دیتیلز رو بررسی می کردن و چیزی نبود که از قلم نندازن. یه مبلغی تعیین می کنن برای اون باجی که میخوان از خانواده کودکی که در آینده میخوان بدزدن درخواست کنن، مبلغ $10,000. ببینید $10,000 اون زمان پول زیادی بود، اما برای خانواده مرفه ریچارد و نیتن واقعا پول خنده‌داریه. این زوج اصلا نیاز مالی نداشتن، دقیقاً فقط و فقط بحث همون هیجانه بود براشون. اما خب این طرحشون یک مشکلی داشت، اونم این که چجوری این $10,000 رو از خانواده قربانی بگیرن بدون اینکه قیافشون لو بره، بدون اینکه خانواده قربانی ببینتشون و یا پای پلیس بیاد وسط.
دوباره چند روز روی این برنامه هم فکر میکنن و به یک نتیجه میرسن. میگن که ما یه آدرسی میدیم و میگیم توی اون لوکیشن با قطار بیان، در حالی که قطار داره رد میشه این مبلغ رو توی یک کیف بندازن، کیف رو از پنجره قطار پرت کنن بیرون و حالا وقتی که قطار دیگه کامل دور شد ما پولو برمیداریم و بهشون میگیم حالا پسرتون رو بهتون برمیگردونیم. اینجوری ما هم پول به دست میاریم، هم میتونیم فرزند اون خانواده‌ای که گروگان گرفتیم رو به قتل برسونیم. ما الان توی 21 می سال 1924 هستیم. نیتن و ریچارد 18 و 19 ساله کامل برنامهشون رو ریختن، فقط به 2 تا چیز نیاز دارن. یک، قربانی که حالا باید برن رندوم یک قربانی رو پیدا کنن. هدفشون هم یک پسر بچه بود، نه دختر بچه. و دوم این که به یک ماشین نیاز داشتن. نمیخواستن ماشین خانواده‌شون رو بردارن، خب چون خیلی ضایع بود. پس تصمیم میگیرن که برن از یه جایی ماشین اجاره کنن برای 1 روز. یه ماشین اجاره‌ای میگیرن، سوار ماشین میشن، توی خیابون راه میافتن، همینجوری چشم مینداختن به امید این که اولین پسری که سن و سالش کمه و به قول خودمون چششون رو میگیره بدزدن. الان ساعت 5 بعد از ظهر شده، بیشتر از 2 ساعته که این 2 نفر دارن رانندگی میکنن و هیچ کیسی رو نتونستن پیدا کنن، تا اینکه همونطوری که ریچارد واسه خودش داشت این ور اون ور رو نگاه می‌کرد، چشش می‌خوره به یه پسری. پسره کی بود؟ پسر عموی خودش بود به اسم بابی فرانکس. به نیتن اشاره میکنه این پسر عموم سنش هم کمه، میتونه هدف خیلی خوبی باشه. بزن کنار، برو کنارش، منم میشناسه، به من اعتماد داره، قطعا سوار ماشین میشه. بابی هم پدرش یک تاجر بسیار ثروتمند بود و خب از نظر مالی هم خیلی وضعشون خوب بود. ریچارد و نیتن میتونستن مطمئن باشن که اگر اون $10,000 رو درخواست کنن واسه تقاضای باج، خانواده بابی به راحتی میتونه $10,000 رو بپردازه. چه چیزی بهتر از این قربانی؟ سنش همونی بود که میخواستن، خانواده‌ش هم که پولدار بود، جنسیتش هم که خب پسر بود. آروم با ماشین میرن کنار بابی. بابی داشت برای خودش توی پیاده رو قدم میزد که چشش میخوره به ریچارد و نیتن. ریچارد شیشه رو میده پایین، بهش میگه چطوری بابی؟ بابی یهو نظرش جلب میشه که کی داره منو صدا میکنه که اسم منو بلده و میبینه که ریچارده. به ریچارد سلام میکنه. ریچارد بهش میگه بیا سوار ماشین شو، کجا میخوای بری؟ ما میرسونیمت. بابی سرشو تکون میده به علامت اینکه نه نمیخوام، به خاطر اینکه چند قدم بیشتر با خونه فاصله نداشت. از مدرسه داشت برمیگشت و تا چند دقیقه دیگه میرسید خونه. ریچارد دوباره اصرار میکنه. بابی بهش میگه که نه من میتونم خودم راه برم، آخه تا چند دقیقه دیگه میرسم خونه، اینها خونه اونوره. ریچارد میبینه که آره بابی راست میگه، واقعا خونه‌شون نزدیکه، پس باید به یه بهانه دیگه ای سوارش کنه. میگه آره میدونم خونتون نزدیکه، بیا سوار شو، میخوام در مورد راکت تنیسی که دیروز داشتی باش بازی میکردی صحبت کنم. منم میخوام یه دونه از همون راکت تنیسا برای برادرم بگیرم و میخوام ببینم که تو از اون راکت راضی هستی، یه ذره ریویو راجع به اون راکت به من بدی. خب این تاپیک برای بابی جذاب بود، چون بابی هم عاشق تنیس بود و الان یکی داشت راجع به یکی از علاقه هاش صحبت می کرد. ما معمولا وقتی خودمون به یک ورزشی علاقه داریم و یکی میاد در رابطه با اون ورزش میخواد با ما صحبت کنه، ما هیجان پیدا میکنیم که بیشتر بحث رو ادامه بدیم دیگه. این موضوع در رابطه با بابی هم بود. یه ذره مکس میکنه، میاد نزدیک ماشینشون میشه و میگه که خب بگو هر سوالی داری. ریچارد میگه اینجوری که نمیشه که تو سرپا وایسی، هوا هم گرمه، بیا سوار ماشین شو، تو ماشین با هم صحبت میکنیم، یه دوری میزنیم، صحبتمون که تموم شد من تو رو میرسونم دم خونتون. بابی خیلی نزدیک بود، دقیقاً در پنجره بود و ریچارد میتونست با یه حرکت بگیره به زور بکشتش تو ماشین. اما این کارو نمیکنه ریچارد. یه قماری میکنه. میگه بذار ببینم چی کار میکنه، یا میگه نه میره و خب ما این چانس رو از دست دادیم، باید بریم دنبال یک قربانی دیگه، و یا اینکه خودش با زبون خوش سوار ماشین میشه. به هر حال زمانی که یکی خودش سوار یه ماشینی میشه جلب توجه کمتری به وجود میاره برای اطرافیان، برای رهگذرها، تا اینکه شما یکی رو بگیری بکشی تو ماشین، جیغ میزنه، فریاد میزنه و این میتونه نقشه‌شون رو به خطر بندازه. بابی بعد از چند ثانیه مکس بالاخره تصمیم میگیره که سوار ماشین شه. چی بهتر از این تصمیم برای ریچارد و نیتن؟ ریچارد به بابی میگه خیلی خوب اوکی، پس بریم یه دور بزنیم. بابی میگه آره.
ماشین شروع میکنه به آرومی حرکت کردن. اون خیابونی که خونه بابی داخلش بود رو رد میکنن، یک مقدار از خونه دور میشن و تنها چیزی که اصلا صحبت نمیشد راجبش راکت بود. یه مقدار بابی استرس میگیره، یک مقدار نروس میشه. بابی ریچارد و نیتن رو میدید که دارن یواشکی با هم یه حرفایی میزنن و بعد میخندن. میدونست که این رفتار عادی نیست. برمیگرده چند بار به ریچارد میگه از خونه خیلی دور شدی، اگه که سوالتو نمیخوای بپرسی یا پشیمون شدی برگرد منو بذار خونه. چند بار اینو تکرار میکنه اما جوابی از ریچارد نمیشنوه. در آخر میگه ببین منو همینجا پیاده کن، خودم میرم تا خونه. ولی باز هم ریچارد گوش نمیکنه. نیتن ماشین رو نگه نمیداشت و همینطوری داشت رانندگی میکرد. بابی خیلی استرس گرفته بود، در حدی که کم کم شروع میکنه گریه کردن. گریه میکنه و خب ما میدونیم گریه های عصبی چطوریه دیگه. یهو آدم گریهش میگیره و دیگه نمیتونه جلوشو بگیره، نمیتونه استاپ کنه. این گریه ممکنه گاهی اوقات شدید و شدیدتر شه و دیگه کنترل گریه کردنه از دست ما خارجه. بابی هم همینطوری شده بود. از شدت عصبی شدن، از شدت ترس و استرس داشت بیوقفه گریه میکرد و این گریهش خیلی داشت ریچارد و نیتن رو اذیت میکرد. ریچارد برمیگرده عقب، با دستش دهن بابی رو محکم نگه میداره تا بتونه از جلوی گریهش خودداری کنه، اما گریه بابی بند نمی اومد و اتفاقا بیشتر هم شده بود شدت گریهش، چون خب ترسش بیشتر شده بود. ریچارد میبینه اینجوری که نمیشه، داره رو مخشون میره. یه ذره زیر پاشو نگاه میکنه، میبینه یک شیء فلزی، یک میله فلزی، یه چیزی ما بین میله و چکش داخل ماشینه. اونو بر میداره و محکم میکوبه تو سر بابی. بهش میگه ساکت شو، گریه نکن. اما فایده نداشت. بابی همچنان داشت گریه میکرد. ریچارد یه بار دیگه با اون شیء ضربه میزنه به سر بابی. الان دوبار با یک شیء سخت به سر بابی ضربه زده و توقع داره بابی حداقل بیهوش شه دیگه. ولی میدید نه، بابی هنوز هوشیاره و قاطی گریه‌هاش ناله و درد ناشی از اون ضربه هم اضافه شده. ریچارد دستشو میاره بالا تا ضربه سوم رو هم بزنه و بابی تمام مدت با دستاش سعی میکرد از خودش دفاع کنه، جلوی صورتش نگه می‌داشت دستاشو، بلکه آسیب کمتری به سر و صورتش برسه. ولی فایده نداشت. جثه‌اش کوچیک بود، جثه ریچارد بزرگتر بود و زورش قطعا به بابی میرسید. ضربه سوم رو میزنه، ضربه چهارم رو هم میزنه و خیلی محکم هم داشت، با تمام قدرت، با تمام زورش این ضربه ها رو وارد میکرد. بالاخره بعد از ضربه چهارم سر بابی یک شکاف خیلی بزرگی برمیداره و همینطوری خون جاری میشه. تمام صورتش، لباساش، همه جا پر از خون شده بود. بابی خودش چشش میخوره به یک عالمه خونی که داره از سر و صورتش میاد و وحشتش خیلی بیشتر شده بود. اما نکته عجیب برای ریچارد این بود که این هنوز زنده است. چرا نمیمیره؟ چرا وقتی من دارم 4 بار ضربه میزنم بهش هنوز داره نفس میکشه؟ خیلی کلافه میشه، جورابشو در میاره، فرو میکنه تو دهن بابی و یک تیپی هم داشتن، با اون نوار، با اون تیپ دور تا دور دهن بابی رو میبنده. این جوراب رو هم همونجوری که تو دهنش بود نگه میداره و خب جوراب انگار یه حالت خیلی زیادی تو گلوش فرو رفته بود. همین فرو رفتگی جوراب بعد از چند دقیقه یک خفگی به بابی میده و بابی جونش رو از دست میده. ریچارد متوجه میشه که بابی دیگه گریه نمیکنه، دیگه تقلا نمیکنه، از خودش دفاع نمیکنه و در حالی که تمام صندلی ماشین، کف ماشین پر از خونه، آروم و بیجون یه جا افتاده. خیالش راحت میشه که اوکی، بابی بالاخره مرد. به نیتن میگه ماشین رو باید بزنی کنار تا از شر جسد خلاص شیم. ولی خب حساب این رو هم کرده بودن که هیچ اثر انگشتی از خودشون به جا نذارن. اسید هم همراهشون بود. برای اینکه هیچ اثر انگشتی باقی نمونه روی تمام بدن بابی اسید میریزن. بیشترین مقدار اسید رو هم روی اندام تناسلی بابی میریزن، چون بابی اون زمان ختنه شده بود و ختنه یه چیزی بود که بین غیر یهودیا امر غیر عادی بود. خب میدونستن که اگر بابی رو پیدا کنن بر اساس اندام جنسیش شاید بتونن شناساییش بکنن. برای همین رو صورت و اندام جنسیش بیشترین میزان اسید رو میریزن.
میرن به یک منطقه خیلی خلوت، جسد رو یه جا توی خیابون رها میکنن. در واقع گوشه خیابون یه تونلی بود، تونل مخصوص آب بود که پر از گل و کثیفی بود. جسد رو اونجا رها میکنن، سوار ماشین میشن، ماشین رو تمیز میکنن، لباسهای خونی بابی رو یه جا مفقود میکنن و برمیگردن تا اون نامه‌ای که آماده کرده بودن رو حالا ارسال کنن برای خانواده بابی. فرداش شده ساعت 8 صبح نامه رو میفرستن. اتفاقا این نامه رو هم با همون ماشین تایپی که قبلا توی خوابگاه دزدیده بودن تایپ میکنن. لباسهای خودشون که خونی یا کثیف شده بود و میسوزونن تا هیچ ردی به جا نذارن. تمام طول روزم خوشحال بودن، داشتن واسه خودشون میگفتن، میخندیدن، با هم ورق بازی میکردن. خب الان خبر گم شدن بابی قطعا همه جا پخش شده. همون روزی که این قتل رو انجام دادن بابی نرسیده بود خونه. این خیلی برای خانواده بابی عجیب بود. خانواده بابی میدونستن که امکان نداره بابی انقدر دیر کنه، از مدرسه تا خونه راهی نبود و این اولین باری بودش که بابی انقدر دیر میکرد. از این پسرایی هم نبود که بعد از مدرسه سرگرم بازی با همسن و سالهای خودش بشه یا بدون خبر به خانواده‌اش بره خونه دوستی کسی. این مفقودی رو به پلیس اعلام کرده بودن، اما پلیس نمیدونست کجا باید دنبال بابی بگرده تا اینکه فردا صبحش، یعنی کمتر از 24 ساعت، یک رهگذری که داشت از اون منطقه عبور میکرد از دور چشش به یه چیزی میخوره که توی گلولای افتاده. نزدیکش میشه و میبینه که یک جسده. میره نیروهای پلیس رو خبر میکنه. از اونجایی که توی این 24 ساعت اخیر فقط و فقط یک خانواده اعلام مفقودی فرزندشون رو کرده بودن و اون هم بابی بود، خانواده بابی بودن، پلیس به سرعت میره سمت خانواده بابی. میدید که جسد خیلی شباهت داره به اون مفقوده‌ای که خانواده بابی اعلام کردن. جسد متعلق به یک پسر بچه است. از جثه‌اش مشخص بود که یک پسر نوجوان، یک کودک. و خب یادتونه گفتیم خانواده بابی هم خانواده مطرحی بودن و اون زمان پلیس علنا کار داشت که یک خانواده مطرحی به یک مشکلی خورده، خب اون میشه اولویت ما باید حتما به پرونده اون بپردازیم. یا نه یک خانواده‌ای که از سطح متوسط یا حتی رو به پایین جامعه است. خانواده بابی میان، جسد بابی رو میبینن، میتونن شناسایی کنن و برای پلیس هم شناسایی قاتل کار سختی نبود. نیتن و ریچارد انتظار داشتن که جنایتشون عالی انجام شه. یک پرفکت مردر، یک پرفکت کرایمی که 7 ماه براش برنامه ریزی کرده بودن. اما موقعی که اونا داشتن جسد بابی رو توی اون تونل آب مینداختن، متوجه نمیشن که یه دونه عینک از جیب نیتن میفته روی زمین توی گلا. تعداد خیلی کمی توی اون شهر بودن که توانایی مالی بالایی داشتن تا بتونن چنین عینکی رو بخرن. این عینک یک عینک هندمید بود، عینک دستساز بود، قیمتش خیلی گرون بود و خب چیزهای گرون مشتریهای خاص خودش رو هم داره. پلیس عینک رو توی صحنه جرم میبینه. خیلی هم صحنه جرم تمیز بود، یعنی توی اون گل فقط و فقط یه شیء وجود داشت، اون هم همون عینک بود. عینک رو بر میداره، سراغ سازندش رو میگیره، تحقیق میکنه، میفهمه همه اینو تو چند ساعت ها نه چند روز، میفهمه سازنده عینک کیه. میرن سراغ سازنده عینک و اون آقای سازنده میگه من توی این چند وقت اخیر فقط و فقط برای یک مشتری چنین عینکی رو درست کردم، اون هم نیتن بوده. اینطوری میشه که پلیس به همین سادگی به اسم نیتن و ریچارد میرسه. پلیس در ابتدا میره سراغ نیتن، اما بر اساس تحقیقات محلی که انجام داده بودن میفهمن نیتن و ریچارد از اینان که همش با همن. پس ریچارد رو هم میارن که از هر دوشون بازجویی کنن. وقتی از نیتن میپرسن عینک تو توی صحنه جرم پیدا شده، داستانش چیه؟ میگه که من نمیدونم، احتمالاً چند روز پیش داشتم از اون منطقه رد میشدم، عینکم از جیبم افتاده زمین. اتفاقا دیدم چند روز عینکم نیست، نمیدونستم گمش کردم. ولی خب این حرف اصلا برای نیروی پلیس قانع کننده نبود، به 2 دلیل. اول از همه این که نیتن یک شخصیتی داشت. ما اوایل پرونده گفتیم که خیلی به لباسش و پوششش اهمیت میداد. یعنی رسما اگر جای یه مقدار خاکی بود،
اونجا راه نمیرفت، چون میگفت کفشم فلان $1000 پولشه، کفشم خاکی میشه. خیلی به ظاهرش اهمیت میداد. تو چه پیاده روی دم تونل آبی که پر از گل و لایه داری که حالا عینکت هم افتاده باشه، میک سنس نیست. مورد دوم این که وقتی به ریچارد و نیتن میگن ما در رابطه با قتل بابی اومدیم تا باهاتون صحبت کنیم، اینا اصلا نمیگن مگه بابی مرده؟ چی شده؟ کی مرده؟ میگن اوکی باشه، هرچی میخواید بپرسید. خیلی ریلکس، حالتی که انگار خب در جریان همه چیز هستن. برای همین پلیس نمیتونست این حرف رو قبول کنه که من داشتم راه میرفتم چند روز پیش عینکم افتاده اونجا. با اینکه خانواده هاشون خیلی مخالف بودن، اما چون الان بحث 3 خانواده خیلی پولدار و قدر در میونه و خانواده بابی هم خیلی داشتن روی نیروی پلیس فشار می آوردن، پلیس نیتن و ریچارد رو میبره تا ازشون بازجویی های بیشتری انجام بده. توی بازجویی ها این دوتا برمیگردن به نیروی پلیس، میگن ما اصلا زمانی که قتل اتفاق افتاده توی اون مناطق نبودیم. پلیس میگه خیلی خب کجا بودین؟ و اینا میان اسم یه سری لوکیشن رو به نیروی پلیس میدن. لوکیشن هایی که آدم های زیادی اونجا بودن و حداقل 1 نفر باید این دوتا رو ببینه دیگه. اینا هم آدمای سرشناسی بودن، اونطوری نبودن که دیگران متوجهشون نشن. خیلی نوتیسیبل بودن، وقتی یه جا میرفتن همه نگاهشون میکردن مثلا پسر فلانی و پسر فلانی اومدن به بار ما اینجوری. پلیس میره با اون لوکیشن ها تمام آدم هایی که اونجا کار میکردن یا حضور داشتن صحبت میکنه و یک نفر داخل اون لوکیشن ها نمیگه که آره ما اون روز نیتن و ریچارد رو دیدیم. حتی 1 نفر هم نمیگه نمیدونم دیدمشون یا نه، شک دارم. همه با اطمینان گفتن که نه، اون روز هیچ کدوم از این 2 پسر نیومدن توی این لوکیشن ها. خب این حرفشون هم دروغه. الان 10 روزه که از قتل بابی گذشته، 10 روزه که ریچارد و نیتن توی بازجویی ان. پلیس خیلی داره بهشون فشار میاره و بالاخره توی 31 می این 2 پسر تصمیم میگیرن که اعتراف کنن. همه چیز رو به نیروی پلیس میگن که چجوری این جنایت رو انجام دادن، تمام جزئیات رو در اختیار پلیس قرار میدن و الان دیگه همه چیز مشخصه. رئیس پلیس توی صحبتش با مطبوعات میگه این پرونده کاملترین پرونده‌ایه که ما تا الان باهاش روبرو شدیم. همه چیز از ابتدا خیلی واضح بود. حتی اگر این 2 پسر اعتراف نمی‌کردن هم ما میدونستیم قتل کار همین 2 نفره. و در انتهای صحبتاش میگه ما میخوایم مطمئن شیم که مجازات اعدام رو برای این پسرها در نظر داشته باشیم. وقتی پلیس از نیتن میپرسه چرا این قتل رو انجام دادید؟ آخه شما با بابی 14 ساله چه مشکلی داشتید؟ نیتن میگه ما با بابی مشکلی نداشتیم. ما دنبال این بودیم که ببینیم قتل چه هیجانی به ما میده، چه حسی داره. خبر قتلی که انجام شده بود مثل بمب همه جا میترکه. 2 پسر از 2 خانواده بسیار مطرح قتل انجام داده بودن. چه کسی رو کشته بودن؟ 1 پسر دیگه که اون هم از یک خانواده خیلی مطرح بود. اصلا خوراک گاسیپ بود دیگه. خوراک این بودش که تمام مجله های مختلف، روزنامه ها، خبرنگارها همه فقط و فقط روی این اخبار مانور بدن. زمانی که دادگاهشون شروع میشه هم قاضی این سوال رو از نیتن و ریچارد میپرسه، بهشون میگه هدفتون از کشتن بابی چی بود؟ و نیتن حرف خیلی عجیبی میزنه. میگه ما بابی رو کشتیم که ببینیم هیجان قتل چطوریه، اما خیلی الان ناراحتم، خیلی اعصابم خورده که میبینم آدم کشتنم خیلی چیز هیجان انگیزی نیست. ناراحتم از اینکه هیچ حس خاصی توی من به وجود نیومده. واقعا این حرف عجیبه. دادگاه‌های این 2 پسر انقدر مشهور بود، آدمی نبود که اخبارش رو دنبال نکنه. رسما شده بود یک نمایش رسانه‌ای. اسم محاکمه این 2 پسر رو میذارن محاکمه قرن. خانواده نیتن و ریچارد بهترین وکیل ممکن توی شهر رو استخدام میکنن. این وکیل جنایی یک تیم بسیار قوی هم داشت و بابت خدماتش اون زمان $65,000 دریافت کرد. پولی که اون زمان دریافت کرد من معادلش رو به الان سال 2024 بهتون بخوام بگم یعنی حدود $1,200,000. اسم وکیلشون کلرنس درو بود. برای دوستانی که دارن حقوق میخونن یا به
حقوق و تاریخ قدیمیش علاقه‌مند هستن حالا شاید اسم این آدم رو شنیده باشن. وکیل واقعا قدری بود توی زمان خودش. سوای این که خب پول خیلی خوبی داشت میگرفت، دلیل دیگه‌ای که این پرونده رو قبول کرد این بودش که از مخالفان سرسخت مجازات اعدام بود و میگفت من میخوام پرونده این دوتا پسر رو بگیرم دستم. درسته که همه چیز مشخصه، درسته که 100% این پسرها قاتلن، اما مجازات اعدام حقشون نیست. دادگاهاشون 32 روز ادامه پیدا میکنه پشت سر هم نان استاپ و بالاخره بعد از یک عالمه جنجال، بعد از یک عالمه صحبت، دادستانی بیاد صحبت کنه، وکیلشون صحبت کنه، شاهدها بیان حرف بزنن، دکترها، روانپزشکا بیان حرف بزنن و هزار تا موضوع دیگه‌ای که ما میدونیم توی دادگاه‌ها اتفاق میفته. بالاخره وکیلشون موفق شد که مجازات اعدام رو براشون لغو کنه. حکمی که در نهایت میگیرن 99 سال به هر دو میدن بابت دزدیدن بابی و نفری یک حبس ابد به خاطر به قتل رسوندن بابی. حکم فاینال بود، نهایی بود. این دوتا پسر ریچارد و نیتن میرن به زندان و درست چند هفته بعد از اینکه افتاده بودن زندان، پدر ریچارد بر اثر سکته قلبی جونش رو از دست میده. این رو هم من بگم توی تایمی که این دوتا پسر تو زندان بودن، خانواده‌شون علنا باهاشون قطع ارتباط میکنن، رسما از سمت خانواده‌شون طرد میشن و حتی از ارث هم محرومشون میکنن. این زوج رو توی زندان‌های جدا میندازن، اما با این وجود تمام مدت تلاش میکردن که ارتباط خودشون رو بتونن حفظ کنن و هر موقع هر فرصتی پیدا میکردن واسه هم نامه ارسال میکردن. توی سال 1930 بالاخره توی جابجایی‌هایی که برای بعضی از زندانی‌ها انجام میدن، این دوتا خیلی شانسی توی یه زندان یکسان میافتن و تا 6 سال آینده میتونن با همدیگه توی زندان زندگی کنن تا اینکه ما برسیم به سال 1936. ریچارد توسط یکی دیگه از همزندانی‌هاش به اسم جیمز دی با یک تیغ زیر دوش همون مورد حمله قرار میگیره. وضعیتش خیلی افتضاح بود، میبرنش بیمارستان، اما بعد از چند روز نمیتونه دووم بیاره و از دنیا میره. اون زندانی که تلاش کرده بود تا به ریچارد حمله کنه و در نهایت هم باعث مرگ ریچارد شده بود، خب دادگاهی میشه و توی صحبت‌هاش میگه که ریچارد کسی بود که تلاش داشت به من تجاوز کنه و من در دفاع از خود بهش حمله کردم. اما این موضوع رو اصلا بررسی نمی‌کنن که حالا مثلا بهش یه حکم بیشتری بدن، تعداد سال‌هایی که توی زندان می‌خواست بگذرونه بیشتر بشه. با اینکه این زندانی بارها سابقه تجاوز به زندانی‌های دیگر رو داشت، حالا گفته بود که ریچارد داره به من تجاوز میکنه و من داشتم از خودم دفاع میکردم. تو چرا باید یه تیغ همراه خودت باشه تمام مدت توی زندان که حالا نیاز شده خودت دفاع کنی؟ به علاوه اینکه ما میدونیم توی زندان‌ها این موضوع خیلی کامله، کسی که میخواد بره دستشویی، میخواد بره حموم، توی اون موقعیت چون برهنه است، چیزی همراهش نیست، پشتشه، مورد حمله زندانی‌های دیگه قرار میگیره. به هر حال به این زندانی حکم اضافه ای ندادن و خیلی بی سر و صدا اصلا پروندهش رو جمع کردن. من خودم اینجا یک مقدار مشکوک شدم به خانواده بابی که امکانش هست خب چون خیلی هم پول داشتن، برو بیایی داشتن واسه خودشون، یک پولی به یک زندانی بدن و بگن که یکی از این دوتا یا اگر تونستی هر دوشون رو بکش. از اون طرفم به سیستم قضایی، به قاضی پول دادن تا حکم اضافه تری به اون زندانی نده، چون خیلی عجیب این پرونده اصلا جمع و جور شد. مرگ ریچارد برای نیتن قطعاً سخت بود. نیتن و ریچارد واقعاً عاشق هم بودن، اما خب مجبور بود به زندگی ادامه بده. مدت خیلی زیادی درگیر افسردگی میشه، اما بالاخره بعد از چند وقت میتونه این دوران افسردگی رو پشت سر بذاره و یک تغییر رفتار عجیبی توی نیتن به وجود میاد. اون به مرور تبدیل میشه به یک زندانی نمونه. شروع میکنه کمک کردن به بقیه زندانی ها. اگر درگیر مشکل روانی بودن، اگر درگیر هر چیزی بودن، شرایط زندان رو خیلی بهبود میبخشه. اصرار میکنه که زندان کتابخونه‌اش خیلی کوچیکه، کتابخونه زندان رو بزرگ میکنه، سر و سامون میده و میگه که ما سیستم آموزش و پرورش نداریم، ما سیستم درسی توی زندان نداریم. خیلی از زندانی ها شاید علاقه داشته باشن که بخوان درسشون رو ادامه بدن، باعث میشه که توی اون زندان درس خوندن بیاد. حتی شروع میکنه به صورت داوطلبانه توی بیمارستان زندان کار کردن
بعدها که از نیتن میپرسن برای چی انقدر تغییر رفتار توی تو به وجود اومد، میگه که من دلم میخواست هر کار خوبی که از دستم برمیاد توی زندان برای آدمهای دیگه، برای دنیا انجام بدم، بلکه یک مقدار جبران جرمی که انجام دادم بشه. نیتن در حالی که توی زندان بود زندگی نامش رو مینویسه، تبدیلش میکنه به کتاب. این کتاب چاپ میشه و به مدت 4 هفته توی فهرست پرفروشترین های نیویورک تایمز قرار میگیره. این کتاب خیلی معروف میشه و نقدهای مختلفی هم دریافت میکنه. اکثریت این کتاب رو خیلی دوست داشتن، اما بعضی ها هم نقد منفی کردن، گفتن که این آدم داره با این کارا بازی در میاره که زودتر از زندان بیاد بیرون و ما نباید گذشته تاریکش رو نادید بگیریم. این رو هم من بگم توی تمام این سالها اونجوری نبوده که نیتن اصلا برای آزادی مشروط درخواست نزنه. هر موقع فرصتش میشد درخواست میزد و بالاخره بعد از 33 سال گذروندن زندگیش توی زندان، توی سال 1958 یکی از بارهایی که درخواست آزادی مشروط زده بود قبول میشه و میتونه به عنوان یک مرد آزاد از زندان بیاد بیرون. نیتن مشغول به کار میشه، درسش رو ادامه میده. البته لیسانسش رو توی زندان گرفته بود، مشغول میشه که فوق لیسانسش رو هم بگیره خارج از زندان. میگیره، حتی بعد از چند وقت با یک خانومی آشنا میشه، ازدواج میکنه و یک زندگی زناشویی نرمال و خوبی رو داشت جلو میبرد. یادتونه اول کیس گفتیم به پرنده ها خیلی علاقه داشت. این علاقهش رو توی زندان هم نگه داشته بود. تمام مدتی که توی زندان بود از پرنده ها مراقبت میکرد. یه بخشی از زندان رو حالت پرورش پرندگان درست کرده بود و حالا که آزادی مشروط هم گرفته بود، هر موقع که خارج از تایمای کاریش وقت پیدا میکرد برای پرنده ها مثل فعالیت هایی که توی دوران جوانیش داشت وقت میذاشت. از اصلی ترین تفریحاتش این بود که توی اوقات فراغتش سفر کنه به جزیره های مختلف تا حیات پرنده ها رو مشاهده کنه و مشاهداتش رو ثبت کنه. نیتن تا سال 1971 زندگی میکنه و توی سن 66 سالگی در حالی که خیلی درگیر بود با دیابت بر اثر حمله قلبی از دنیا میره. این بود از پرونده امروز، پرونده 2 پسر نوجوانی که توی خانواده‌های بسیار مطرحی بودن و هیچ درد و غصه و هم و غمی نداشتن تو زندگیشون و از بی‌دردی، از بی‌غصگی دلشون میخواست هیجان توی زندگیشون به وجود بیارن. قاتلینی که بسیار باهوش بودن، زریپوشی واقعا بالایی داشتن، 7 ماه برای این انجام قتل، جنایت وقت گذاشتن، برنامه ریزی کردن و بعد هم در نهایت با ساده ترین روش ممکن گیر افتادن. با جا گذاشتن مدرک جرم، با جا گذاشتن یک عینک هندمید که خیلی یونیکه توی اون شهر. از این پرونده چندین فیلم ساخته شده که تا اونجایی که من بررسی کردم معروف ترینشون رو براتون اینجا عکسش رو میذارم. سال 1957 اگر اشتباه نکنم این فیلم رو ساختن. اگر مایل بودید ببینید، من خودم هنوز ندیدم. اگر که دیدید هم برای من کامنت بذارید که فیلم خوبیه یا نه. ممنون تا اینجا با من همراه بودید. اگر فراموش کردید ویدیو رو لایک کنید ممنون میشم که لایک رو بذارید. اگر هنوز سابسکرایب نکردید به راحتی از پایین ویدیو میتونید دکمه سابسکرایب رو بزنید و زنگوله کنارش رو هم روشن کنید تا از آپلود شدن ویدیوها زودتر از بقیه باخبر بشید. مرسی از همراهیتون، مراقب خودتون باشید. بدرود.